اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله. 18مین جلسه از برنامه ملاقات ویژه، برنامه‌ای که بر اساس قرآن کریم فرهنگ اقامه نماز رو مرور میکنه. امیدوارم تا این جلسه از برنامه ملاقات برای همه شما مورد استفاده قرار گرفته باشه و امیدوارم از این به بعد هم نکات بیشتر، آموزه های بیشتری از قرآن کریم برای هرچه بهتر شدن نمازمون یاد بگیریم. بحث امروزمون ابتدا در سوره مبارکه اعراف خواهد بود. ما یه درس از سوره اعراف میگیریم، بعدم انشالله یه درسی از سوره انفال خواهیم داشت و امیدوارم همراهی کنید. ببینید، یه روزی بوده که ما در این ظلمت‌های امروز دنیا گرفتار نبودیم. در واقع پدر و مادر ما ساکن بهشت بودن، حضرت آدم و حضرت حوا سلام الله علیهما. خدا این دو بزرگوار رو نهی کرد از این که به اون درخت معروف نزدیک بشن، ولی به هر حال شیطان غفلتی ایجاد کرد و به اون درخت نزدیک شدند و اون هبوط اتفاق افتاد. پدر و مادر ما حضرت آدم و حضرت حوا سلام الله علیهما هبوط کردند و قرار از این به بعد این مسیر رو خودشون طی کنن. زندگی انسان در زمین با وسوسه ها، با نفسانیات، با ظلمت های دنیا و دنیاگرایی آغاز شد. حالا این خود انسانه که باید راه رو پیدا کنه به سمت نور، به سمت تعالی، از این ظلمت ها و تاریکی ها خودش رو نجات بده. میتونم تشبیه کنم که ما آدما، یعنی فرزندای اون دو بزرگوار، فرزندان و نوه نتیجه ها و به هر حال نوادگان اون دو بزرگوار که پدر و مادر همه ما بودن، ما در چاه تاریک دنیا گرفتار شدیم. همه ما چشم به راه هستیم که از عالم بالا، از عالم نور، یه تنابی آویخته بشه، اون تناب رو بگیریم تا ما رو از این چاه پر ظلمت بیرون بکشه. فکر کنم حدس زدید اون تناب چیه. درسته، قرآن کریم. در روایت فرمود حبل، قرآن یک ریسمانی است، ممدود من السماء الی الارض، آویخته شده از آسمان به زمین. یک طرف این ریسمان دست خداست، سبب به ید الله، و یک طرف این ریسمان هم دست شماست، سبب به ایدیکم. از اینجا به بعد وظیفه ما اینه که این ریسمان الهی رو محکم بگیریم تا از این چاه پرظلمت نجات پیدا کنیم. اگر به سوره مبارکه بقره مراجعه کنید، بعد از جریان هبوط حضرت آدم علیه السلام و حضرت حوا سلام الله علیها، اونجا خدا میفرماید خب دیگه قل نهبطوا منها جمیعا، همه باید هبوط کنید. فاما یأتینکم منی هدی فمن تبع هدای فلا خوف علیهم ولا هم یحزنون والذین کفروا و کذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون. میگه دیگه همه هبوط کنید، یعنی آدم و حوا و فرزندان اونها همه هبوط میکنند از بهشت به زمین. از اینجا به بعد همه چشم به راه هدایتن. این حبل ممدود، این ریسمان آویخته از آسمان به زمین، امروز برای من و شما قرآنه. عقل چی حکم میکنه؟ قلب چی حکم میکنه؟ حکمش اینه که باید این ریسمانه رو محکم بگیریم. حالا سوال اساسی اینجا به وجود میاد، چطوری ریسمان آویخته شده الهی را بگیریم؟ راهش چیه؟ فکر میکنید جواب قرآن چی باشه؟ بله، جواب قرآن اقامه نمازه. از این منظر تا حالا به اقامه نماز نگاه کرده بودی؟ اقامه نماز راه محکم گرفتن ریسمان الهیه. اون ریسمانی که قرار ما رو از این چاه نجات بده، ما رو بالا بکشه. شاید تعجب کنی اقامه نماز چطور ما رو به قرآن یا به این ریسمان الهی گره میزنه. حالا باید بیشتر دقت کنیم، انشالله همراه بشیم با این بحث. فایدهش چیه؟ اگر ما خودمون رو به وسیله اقامه نماز به قرآن گره زدیم چه اتفاقی میفته؟ میفرماید که اتفاق اینه که شما مصلح میشوید. مصلح یعنی چی؟ یعنی اصلاحگر. اصلاحگر کسیه که صلاح ایجاد میکنه. صلاح مقابل فساده. فساد یعنی تباهی. اگر به قرآن گره خوردید تباهی ها رو از بین میبرید.
فسادها رو باش مقابله میکنید، باش برخورد میکنید. زندگی فردی و خانوادگی و اجتماعی خودتون رو سالم سازی میکنید. هر آفتی که ممکنه باعث بشه زندگی فردی شما به مخاطره بیفته، یا زندگی خانوادگی شما دچار آسیب بشه، یا اجتماع شما دچار آفت و آسیب و اشتباه بشه، هر چیزی که بخواد خرابی ایجاد کنه، شما میتونید به واسطه قرآن اون خرابی رو از بین ببرید، میشید مصلح. بعد اون فایده مصلح شدن چیه؟ اجر مصلحین شامل حالتون میشه. شاید بپرسی اجر مصلحین چیه؟ اجر مصلحین اینه که از این چاه پر ظلمت میان بیرون. کسانی که خودشونو به قرآن گره میزنن اصلاحگرانی هستند که آروم آروم با سالم سازی زندگی خود، خانواده و جامعهشون از چاه پر ظلمت دنیا میان بیرون به سمت نور. الله ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الی النور. از این ظلمت ها به سمت نور خدا مؤمنان رو هدایت میکنه. چرا؟ چون خدا ولی مؤمنانه. حالا یه سوال، برای اینکه خودمون رو به کتاب بیاویزیم، حالا تعبیر قرآن اینجا چیه؟ تعبیر قرآن آویختنه. این آویختنه تعبیر قرآنش یمسکونه، مصدرش میشه تمسیک. برای اینکه خودمون رو به کتاب بیاویزیم چیکار باید بکنیم؟ میگه باید محکم اونو بگیرید. تو بعضی از تعابیر آیات الهی از کلمه اعتصام استفاده کرده. اعتصام از عصمه میاد. عصمه به معنی مچه. اگر یه تنابی رو یه دور دور مچت بپیچی و بگیری، به این میگن اعتصام. یعنی یه جوری خودتو گره بزنی بهش، محکم بگیری. اگر یه ریسمان رو شما همینطوری تو مشت بگیری، ای بسا تو فشارها، توی به هر حال خستگیها دستت سر بخوره. انسان ریسمان رو گرفته ولی سر میخوره میاد پایین. اما اگر یه دور دور مچت بپیچی بعد بگیری، دیگه سر خوردن تو کارش نیست. این یه نوعی گره زدن خود به این ریسمان الهیه. خدا میگه ببین کاری که باید بکنی محکم گرفتن این ریسمانه. حالا شاید سوال کنی چطور میشه این ریسمان رو محکم گرفت؟ خب من تو قسمت قبلی چی گفتم؟ گفتم اصل گرفتن این ریسمان چیه؟ با اقامه نمازه. خود گرفتنه با نمازه. حالا چطور نمازی محکم گرفتن این ریسمانه که دیگه سر نخوره آدم، ریسمان از تو دستش لیز نخوره و آدم 2 مرتبه سقوط نکنه؟ چطور نمازیه؟ قرآن میگه ببین نمازی باید باشه که به محتواش توجه داری. وذکروا ما فیه. توی نماز چی داریم میخونیم؟ قرآن. اون قرآنی که تو نمازت داری میخونی باید به محتوای اون توجه داشته باشی، ذکر کنی، یاد کنی، با محتوای قرآن قلبت بیدار بشه، روشن بشه. این میشه محکم گرفتن این ریسمان. پس اصل گرفتن این ریسمان اقامه نماز، محکم گرفتنش اقامه نماز با توجه به محتوای قرآنیه که داری توی نماز میخونیش. تا حالا از این منظر به نماز نگاه کردی که نماز جایگاه گره خوردن روح شما به قرآن کریمه؟ ما یک کتاب آسمانی داریم، ریسمان نجاتمونه. کجا بهش گره میخوریم؟ تو نماز بهش گره میخوریم. از این منظر توجه کردی؟ تو خود قرآن هم شما نگاه کنی، نماز رو ظرف قرآن معرفی کرده. سوره مبارکه علق و یادتون هست. حالا اونایی که تدبر کردید که یادتونه، اون یکی هم توصیه میکنم تدبرش انجام بدید. در سوره علق خدا به پیغمبرش چه دستوری میده؟ میفرماید که اقرا، بخون. چی بخون؟ قرآن. اقرا بسم ربک الذی خلق الی آخر، که معلوم میشه منظور از اقرا خوندن قرآنه. بعد تو آیات بعدی میفرماید ارأیت الذی ینها عبدا اذا صلی. میبینی این کسی که نهی میکنه بنده ای را وقتی میخواد نماز بخونه، چه نتیجه‌ای به دست میاد؟ یعنی پیغمبر برای قرائت قرآن داشته در نماز این کار رو انجام میداده، اقامه نماز کرده. پس اقامه نماز وارد شدن به ظرفیه که توی اون ظرف محتوای اون ظرف قرائت قرآنه. خدا اینجوری تدبیر کرده قرآن تو نماز خونده بشه. سوره مزمل هم همینه.
یا ایها المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفه او انقص منه قلیلا او زد علیه و رتل القرآن ترتیلا. قرآن رو ترتیل کن. مفسرین چی گفتن درباره ترتیل کردن قرآن تو سوره مزمل؟ بله، فرمودن نماز شبه. نماز شبه. پس ترتیل قرآن کجا اتفاق میفته؟ تو نماز. قرائت قرآن کجا اتفاق میفته؟ تو نماز. خود نمازتو نگاه کن، یه سوره حمد میخونی، به سوره حمد میگیم چی؟ فاتحة الکتاب. فاتحة الکتاب، این آغاز کننده کتابه. سوره حمدو که خوندی، آخر سوره حمد میرسی به یه جمله ای، اهدنا الصراط المستقیم. حالا انشاءالله ما بعدن اینا رو به تفصیل و دقیق انشاءالله تدبرش رو انجام میدیم. اهدنا الصراط المستقیم، ما رو به صراط مستقیم هدایت کن، به راه مستقیم هدایت کن. بلا فاصله سوره بعدی تو قرآن چیه؟ ذالک الکتاب لا ریب فیه هدی للمتقین. این آیه دوم سوره بقره است. این هدایتی که خواستی تو قرآنه. به همین خاطره که ما تو نمازامون بعد سوره حمد یکی از سوره های قرآن رو میخونیم. پس در حقیقت نماز میخونیم که قرآن بخونیم. نماز اون ظرف مقدس الهی و طراحی شده الهی و خداییه که توی این ظرف محتوای قرآن وجود داره و ما به وسیله ورودمون به ظرف نماز با این محتوای قرآن پیوند برقرار میکنیم، مرتبط میشیم. تو روایات ما هم جالبه بدونید، میگه قرآنی که تو نماز واجب بخونی 100 واحد ثواب داره. با واحد من مثال میزنم که شما تفاوت ثوابش رو بفهمید. قرآنی که تو نماز خونده میشه 100 واحد ثواب داره تو نماز واجب. اگر تو نماز مستحب خونده بشه 10 واحد ثواب داره. اگر خارج از نماز خونده بشه 1 واحد ثواب داره. این ثوابا رو برای چی گفتن تو دین ما؟ برای این نگفتن که فقط ما دنبال کاسبی باشیم، دارن به ما خط میدن، جهت میدن، مثل تابلوهای راهنمایی میمونه، به ما روشن کنه از کدوم ور برید. آقا اگر میخوای از قرآن خوندن بیشترین بهره رو ببری، این قرآنه رو تو نماز واجبت بخون. یه پله پایین ترش میشه نماز مستحب. خارج از نماز هم میشه قرآن خوند، ولی خب خیلی کمتر فایده داره در مقایسه با قرآن خوندن تو نماز. آقا ما وقتی نماز میخونیم اصلا دیگه نمیتونیم حواسمون رو جمع قرآن کنیم. این میدونی به خاطر چیه؟ به خاطر اینه که من و شما فلسفه نماز رو نفهمیدیم. نماز شده یه کاری، قرآن خوندنمون شده یه کار دیگه. نماز خوندنمون با قرآن خوندنمون پیوند نداره، قرآن خوندنمون با نماز خوندنمون پیوند نداره. نماز واجبه برای هممون، هر روز داریم نماز رو میخونیم. نگاه خود خدام اینه که نماز ظرف خوندن قرآن، فهمیدن قرآن و گره خوردن ما به قرآنه. خب ما از این فرصت استفاده کنیم. شما مثل این میمونه که یک امکان خیلی مهیا و فراهمی رو رها کنی، به یه امکان کوچکتر بچسبی. فرض کنید کسی امکان استفاده از یک اتومبیل رهوار پرسرعت راحت قدرتمند امن داره، ولی یک مسیری رو داره مثلا با یه دوچرخه خیلی معمولی میره. خب وقتی میتونی از اون اتومبیل استفاده کنی، چرا داری مسیر رو با دوچرخه معمولی میری؟ حالا یه مثالی بود دیگه. میخوام بگم در ارتباط با قرآن نماز این حالت رو داره. پس چه بهتر از این به بعد تمرین کنیم تو نمازهای واجبمون سوره های متنوع تری بخونیم. الان شما داری نماز واجب رو میخونی، بله خیلی هم عالیه. رکعت اول سوره انا انزلناه بخونیم، رکعت دوم سوره توحید بخونیم، خیلی هم خوبه. اما اکتفا نکنیم به این دوتا سوره. این همه سوره های قرآن هست که تو نمازا میشه خوند. حفظ نیستی اشکال نداره، از رو بخون، ولی تو نماز قرآن بخون. سوره های متنوع‌تر و بیشتری رو وارد نمازمون بکنیم. آقا سوره های بلندو که اصلا نمیشه تو نماز خوند، چرا؟ اونم راهکار داره. شما میتونی سوره حمدو که خوندی یه سوره کوتاه بخونی، مثل سوره مثلا توحید، بعد 10 آیه 15 آیه 20 آیه هر مقداری که وقت داری برات مقدوره از یه سوره بلند بخونی.
یه برنامه‌ای بریز که در دل نمازهات قرآن مرور بشه. این قرائت قرآن و ترتیل قرآن و ارتباط با قرآنت بیاد تو نماز قرار بگیره. فقط نماز واجبم نیست، نماز مستحبم همین جایگاهو داره و میتونی ازش استفاده کنی. حتی نماز مستحب قوانینش خیلی وسیعه. یعنی یه وقتایی آدم تو راه رفتن، هنگام غذا پختن، خیلی وقتای دیگه آدم میتونه نماز مستحبم داشته باشه و در دل نماز مستحبش با قرآن انس و ارتباطی میگیره. خب پس نتیجه این شد ما به وسیله نماز با قرآن پیوند میخوریم و برای اینکه این پیونده هرچه محکمتر باشه ما باید ذکر کنیم، توجه کنیم به محتوای اون قرآنی که داریم تو نمازمون میخونیم. یعنی قرآن با تأمل، با تدبر، با توجه. فایدهش چی میشه؟ اگر حالا محکم گرفتیم قرآن رو و گره خوردیم به قرآن تو دل نماز، چه اتفاقی میفته؟ تقوا حاصل میشه. تقوا میشه نتیجه. قرآن کریم میگه بعضیا متاسفانه وارث کتاب هستند. مثل من و شما الان وارث کتابیم، ما کتاب داریم، کتاب آسمانی در بین ما هست، قرآن کریم. اما عوض این که یمسکون بالکتاب، عوض این که خودشون رو به کتاب بیاویزند، از این ریسمان الهی محکم بگیرن، از دستگیره سست دنیا آویزون میشن. یعنی چی دستگیره سس دنیا آویزون میشن؟ یعنی دنیا رو میگیرن. دنیا هم شله دیگه، کنده میشه، بی ارزش، سسته. اینا با دنیا گرایی انس میگیرن. چون وارث کتابم هستن یه قولی به خودشون میدن. دقت کنیم ببینیم ما یه وقت گرفتار این قوله نباشیم. ما طرف کتاب داره، دنیا گرایی میکنه، میدونه کتاب با دنیا گرایی مخالفه، به خودش یه قولی میده، میگه انشاءالله ما را خواهند بخشید. آقا مگه بد کسی بگه انشاءالله ما رو میبخشن؟ اگر امید انسان یک امید حقیقی و درستی باشه نه بد نیست. انشاءالله ما رو میبخشن، این رجاء به رحمت پروردگار، امید به رحمت خداست. اما لازمه امید به رحمت خدا چیه؟ اینه که شما از دنیاگرایی فاصله بگیری، کتاب رو محکم بچسبی، نه دنیا رو. جریان بنی اسرائیل چی بود؟ کتاب از طرف حضرت موسی، از طرف خدا برای اونها نازل شد، به وسیله حضرت موسی به اونها رسید، اما حب دنیا نذاش کتاب رو محکم بگیرن، نذاش خذوا ما آتیناکم به قوه باشن، محکم بگیرن کتاب الهی رو. پس اونی که رحمت خدا رو امیدواره میگه انشالله بخشیده میشیم، این انشالله بخشیده میشیم به این شرطه که بیشتر از این تو دنیا فرو نره، کتابو بگیره، از دنیا گرایی بیاد بیرون. پس اگر یه وقت دیدی هر روز داری دنیا گراتر میشی ولی امید داری که بخشیده خواهی شد، بدون این امید واهیه، این امید فایده ای نداره. امید به بخشیده شدن مال اون کسیه که از دنیاگرایی خودش روز به روز کمتر میکنه، کتاب و محکمتر میگیره با اقامه نماز و با توجه به محتوای کتاب. خدا میگه اینا متاسفانه با امید به بخشیده شدن هی 2 مرتبه دنیاگراتر میشن. این در حالیه که اینا عهد دارن، از اونها میثاق گرفته شده در کتاب آسمانی که حرف ناحقی علیه خدا نزنن. وا عجبا، خدا از شما عهد گرفته الکی ادعای بخشیده شدن نکنی. الکی نگی من مشمول مغفرت قرار میگیرم. مغفرت تو کتاب راهش مشخصه. اونی که هر روز دنیاگراتر میشه هر روز از مغفرت بیشتر فاصله میگیره، از رحمت خدا بیشتر فاصله میگیره. پس بی خودی نگو که بله تو کتاب آسمانی ما خوندیم خدا مهربانه، خدا اهل مغفرته. خدا اهل مغفرته برای کسی که با اراده و اختیار خودش در مسیر رحمت و مغفرت خدا حرکت کنه که اون مسیر گرفتن و چسبیدن از دنیا و منافع دنیا نیست، بلکه بهره‌مندی از کتاب و استفاده از دنیا برای قرب الله. انشاءالله که همه ما بر این معنا موفق باشیم. این بحثایی که الان عرض کردم سوره مبارکه اعراف آیات 169 تا 171. حالا من بعضی از عباراتاشو براتون میخونم.
فخلف من بعدهم خلف ورثوا الکتاب. ببینی بعضیا وارث کتاب هستن. یأخذون عرض هذا الادنی، این دنیای زودگذر رو محکم میگیرن. و یقولون سیغفر لنا، و میگن انشاءالله ما بخشیده میشیم. و ان یأتهم عرض مثله یأخذوه، میگن بخشیده میشیم، اما خیال نکنید این امید به رحمت خداسا، این غفلت و فریبه. چرا؟ نشانش چیه؟ نشانش اینه که 2 مرتبه بعدش بازم دنیا گراتر میشن. یعنی کسی که دنیا رو ترجیح میده بعد میگه انشالله بخشیده میشم، دوباره بعدش دنیا رو ترجیح میده، این داره خودشو گول میزنه. بعد خدا میگه ما مگر از اینا عهد نگرفتیم که حرف ناحق علیه خدا نزنن؟ ما که مشخص و مسلم گفتیم حیات حقیقی انسان در آخرت رقم خواهد خورد و شرطش تقواست. پس چرا اینا پایبند نمیشن؟ خب خدای چیکار کنیم؟ والذین یمسکون بالکتاب. آقا خودتو به کتاب بیاویز، این ریسمان آویخته الهی رو بگیر. چجوری؟ فاقاموا الصلاة، با اقامه نماز خودتو به کتاب پیوند بزن. اگر این شد چی میشه؟ انا لا نضیع اجر المصلحین، تو اصلاحگر میشی، فساد و تباهی زندگی فردی، خانوادگی، اجتماعی تو از بین میبری و به اجرش هم میرسی. بعد اون وقت میفرماید که ما گفتیم تو قرآن خذوا ما آتیناکم به قوه، حالا که قراره در قالب نماز متصل به کتاب بشید، محکم متصل بشید، محکم خودتون رو به این کتاب گره بزنید به وسیله نماز. چجوری؟ وذکروا ما فیه لعلکم تتقون. اون قرآنی رو که تو نمازت داری میخونی به محتواش توجه کن تا به اون برکت و ثمره تقوا برسی. این درس اول ما شد از سوره مبارکه اعراف. یه درس دومی هم داریم از سوره انفال. فکر میکنم درس دوم ما هم در ارتباط با همین درس یک قابل تحلیله. یه دقتی داشته باشید. به نظر شما مؤمنان حقیقی چه ویژگی هایی دارن؟ خدا تو قرآن یه جایی میفرماید اولئک هم المؤمنون حقا. یه عده‌ای رو خدا میگه واقعا حقا اینا مؤمنن. اینا چه ویژگی هایی دارن؟ 5 تا ویژگی برای مؤمنان حقیقی خدا بیان میکنه. ویژگی اول اینکه نماز رو اقامه میکنن. اقامه نماز ویژگی نخست مؤمنان حقیقیه. دیگه چی؟ از اون چه روزیشون کردیم انفاق میکنن. آقا نماز وقتی نمازه که با انفاق همراه باشه. تا اینجای قرآن بارها دیدی که نماز و زکات یا نماز و انفاق با هم همراه بود. اونی که میگه من نماز میخونم یعنی خداگرا. کسی که خداگراست دیگه دنیاگرا نیست. نمیشه شما هم خداگرا باشی هم دنیاگرا. نمیشه در آن واحد از قم هم به تبریز بری هم به مشهد. اگه به تبریز بری از مشهد دور میشی، به مشهد بری از تبریز دور میشی. اگه دنیاگرا باشی از خدا فاصله میگیری، اگه خداگرا باشی از دنیا فاصله میگیری. نه از داشتن دنیاها، از دلبستگی به دنیا، از دنیاگرایی. میفرماید که پس ویژگی مؤمنان حقیقی یکیش اینه که اقامه نماز میکنن یعنی خداگران. دومیش اینه که انفاق میکنن که دنیاگرا نباشن. از هر چی روزیشون کردیم، حالا از مالی که روزیشون کردیم، آبرویی که روزیشون کردیم، اعتبارشون، علمشون، از هر اون چه روزیشون کردیم انفاق میکنن. ولی بدونید جانمایه انفاق مالیه ها. کسی از مالش نگذره گذشتن از چیزهای دیگه خیلی باعث نجات او نخواهد بود. این از مال گذشتن یه معبریه که راهو باز میکنه برای بقیه انفاق ها. یه وقت شیطون گولمون نزنه که بله من از علمم انفاق میکنم، خب از مالت چی؟ حالا یه وقت مالی نداری بحثش فرق میکنه، اما مالی داری و میگی از علمم انفاق میکنم. مراقب باش تا از این معبر انفاق مالی عبور نکنی به بقیه انفاقها و برکت بقیه انفاقها نمیرسی. سوم، وقتی یاد خدا بشه ترس دلاشونو میگیره. ترس چی؟ چجور ترسیه؟ این ترس عبارت قرآنیش وجلت قلوبهمه، یعنی یک احساس عظمتی از خدا میکنه وقتی یاد الهی مطرح میشه که اون عظمت خدا میگیرتش.
بعضی از شما شاید تجربه کرده باشید یه وقت مثلا یه مقامی بزرگی، شخصیتی رو که خیلی برای شما عزیز، ارزشمنده، میخوای ببینیش، با دیدنش یه حسی در قلبت ایجاد میشه، هیبت و عظمتش تو رو میگیره. خب این حالت رو میگن وجلت. اینا وقتی خدا یاد میشه یه همچین حسی در قلبشون وجود داره. دیگه چه ویژگی دارن مؤمنان؟ ویژگی بعدیشون اینه وقتی آیات الهی تلاوت بشه، مثلا قرآن کریم وقتی خونده میشه، ایمان اینا بیشتر میشه. اینا در مواجهه با قرآن و آیات الهی ایمانشون افزایش پیدا میکنه. دیگه چی؟ بر پروردگارشون توکل دارن. ایمان وقتی بره بالا، ثمره ایمان میشه وکیل گرفتن خدا. یعنی چی وکیل گرفتن خدا؟ یعنی امر خود رو به خدا سپردن. خدای من مطیع تو هستم، هر چی تو میگی اونو گوش میکنم، امر خودم هم به تو واگذار کردم، دیگه تو عهدهدار امر من باش، امور منو اصلاح کن پروردگارا. اینا میشن مؤمنان حقیقی. خب حالا این ایمان حقیقی رو برای چی اینجا بیان کرد؟ کجا خودش رو قراره نشون بده؟ ثمره خروجی عملی این ایمان حقیقی بناس کجا باشه؟ میگه اونجایی که باید درباره انفال تقوای الهی پیشه کرد. انفال، بله، انفال چیه؟ انفال اموال عمومیه. اموال عمومی، مثلا فرض کنید اون چیزی که ما ازش تعبیر میکنیم به بیت المال میشه انفال، اموال عمومی. آقا جنگل ها، مرتع ها، کوه ها، دشت ها، دریاها، رودخانه ها، نمیدونم اموال عمومی مردم که در سطح شهرها و در سطح جامعه قابل دسترسی هست وجود داره. غنیمت های جنگی بخشیش، فی اون چه از کفار به دست مسلمین میرسه بدون جنگ و مصادیق فراوانی تو اموال عمومی میشه ذکر کرد. آقا اگر کسی مؤمن حقیقی باشه چشم طمع به اموال عمومی نمیدوزه. اونایی که دنبال سودجویی از بیت المالن، اونایی که از بیت المال برای خودشون فرصت‌های طلایی میخوان درست کنن، با گردش مالی بیت المال جیب خودشونو پر کنن، یا مثلا با استفاده از فرصت‌های عمومی، تعبیر رانت میشه ازش، با استفاده از فرصت‌های عمومی منافع اقتصادی برای خودشون و خانواده هاشون به وجود بیارن، آلاف و الوف به هم بزنن و هزار مدل دیگه. اونایی که زمین خاری میکنن، اونایی که کوه خاری میکنن، جنگل خاری میکنن، رودخانه خاری میکنن، همه چیز امروز درست شده دیگه، ویلاهای عجیب و غریب درست میکنن رو اموال عمومی. خلاصه هر کس به هر شکلی از اموال عمومی دنبال رسیدن به آلاف و الوف خودش یا خانواده‌اش یا نزدیکان و دوستانش هست، بدونه اون ایمان حقیقی تو وجودش نیستا، اون به اون ایمان حقیقی نرسیده. میفرماید اون ایمان حقیقی یکی در چشم پوشی از انفال و تقوا درباره انفال، اموال عمومی خودشو نشون میده، یکی در اصلاح ذات بین. اصلاح ذات بین یعنی چی؟ یعنی اینا نه فقط خودشون طمع به انفال ندارن، بلکه مانع بروز اختلاف درباره انفال هم میشن. یعنی یه مسیری رو میرن که دیگران هم طمع به انفال نکنن، یا اگر کسی از انفال حق مشروعی داره دیگران به حق مشروع او طمع نکنن. اگر پیغمبر خدا حاکم جامعه اسلامی بخشی از انفال رو بنا به مصالحی در امر خاصی به کار گرفت یا به کسی بخشید، طمع به اون نکنن، با او وارد اختلاف نشن، اینا از اهل اصلاح ذات البینن. اصلاح ذات البین یعنی مانع از بروز اختلاف شدن، این رفاقت کردن. اون ایمان حقیقیه اینجا خودشو نشون میده. یه بار دیگه میخوام مرور کنم اون ایمان حقیقی رو. اقامه نماز، بله، اونی که اهل اقامه نمازه چشم به بیت المال و اموال عمومی نمیدوزه، طمع نمیکنه، به حق دیگران هم طمع نمیکنه. دیگه چی؟ انفاق میکنه. اونی که خودش یاد گرفته انفاق کنه،
اون وقت مالی را که متعلق به خودش نیست طمع میکنه. باید یاد بگیریم انفاق کردن رو. طبق اصول دینمون باید رو انفاق حرکت کنیم. خمس، زکات، صدقات واجب مالیه، همه رو باید بپردازیم به درستی. بالاتر از اون باید کمک کنیم و اهل انفاق باشیم به نزدیکانمون، به نیازمندانی که میشناسیم. سوم، یاد خدا میشه دلهاشون میلرزه. تمرین کردن خداگرایی رو. این آدمه که در مسائل اجتماعی پاکیزه زندگی میکنه، پاک دست زندگی میکنه. خیلی ها هستن اگر یه میزی بهشون برسه، یه مسئولیتی بهشون برسه، 2 سال، 4 سال، 8 سال تو اون مسئولیت هستن، پاک میان، پاکیزه هم میرن. از بیت المال برای خودشون کیسه نمیدوزن، جیب نمیدوزن. خب اینا کجا تمرین کردن به اون ایمان حقیقی رسیدن؟ با اون اقامه نمازه، با اون انفاقه، با اون ترس از یاد خدا تو قلب قرار گرفتن، ترس از یاد خدا، با اون ازدیاد ایمان با تلاوت قرآن و در نهایت با توکل بر خدا. انشالله که این جلوه اقامه نماز هم تو زندگی ما باشه و هر روز با توجه به اینکه امروز ما توفیق پیدا کردیم در محضر قرآن درس اقامه نماز میگیریم، هر روز انشالله نماز ما نورانی تر و قرآنی تر باشه، جنبه های بیشتری از زندگی ما رو پوشش بده. از خدا میخوایم اون ایمان حقیقی رو نصیب ما هم بکنه و با این 5 تا صفت ما هم به این بلوغ و به این کمال که چشم طمع بریدن از اموال عمومی هست دست پیدا کنیم. خب به حمدالله جلسه 18 برنامه ملاقات هم به پایان خودش رسید و ما طبق عهدی که داریم، قراری که داریم، بناست در محضر قرآن کریم راجع به نماز درس بگیریم. میخوام یک یادآوری و توصیه کنم. نمیدونم تا حالا دفتری برای خودت برای بحث ملاقات، برنامه ملاقات اختصاص دادی یا نه، چیزی توش نوشتی یا نه. اگر این کارو نکردید به نظرم الان وقتشه حتما یه دفتری داشته باشید. تا اینجا 18 درس گفته شده، یه مروری کنید درس‌های قبلی رو، برید از شماره 1 موضوع رو نگاه کنید. به هر حال تو کانال موضوعات گذاشته شده، لینک این جلسات تو کانال بارگذاری شده، توی آپارات، کانال آپارات هست، توی یوتیوب هست، برید مراجعه کنید. یک یادآوری برای خودتون داشته باشید هر درس رو و سعی کنید ثبت و ضبطش کنید. هر کس هم اون چیزی که برای خودش ثبت و ضبط میکنه راجع به اقامه نماز سعی کنه که یک امتیازی به خودش بده، یه ارزیابی از خودش داشته باشه. یه جایی فهمیدیم آقا نماز با صبر بر حقیقته، تو زندگی من کجاها خودشو نشون میده. یه جایی فهمیدیم نماز با صبر بر مصیبته، این کجا خودشو نشون میده. یه جایی فهمیدیم نماز با رکوع و پذیرش ولی برحقه، این چطور تو زندگی من کجاست. الان فهمیدیم نماز با چشم طمع بریدن از بیت الماله، من کجای کار وایسادم. ببینید خودمون رو ارزیابی کنیم، به خودمون امتیاز بدیم، آروم آروم هر کدوم از این شاخص ها رو باید تقویت کنیم تا بشیم جزء برپادارندگان نماز. ما فهمیدیم که نماز فقط چند تا حرکت در طول روز که ما بهش میگیم نماز، فقط اینا نیست. نماز یه فرهنگه که باید این فرهنگ برای همه ما وجود داشته باشه و به این فرهنگ آراسته باشیم. بازم یادآوری میکنم مبلغ باشید، دیگران رو دعوت کنید به کاروان حسینی اقامه نماز بپیوندن و از حمایت‌های خودتون هم دریغ نکنید، توسعه بدید حمایت‌ها رو، دیگران رو دعوت کنید به حمایت بیشتر. همونطور که قبلا گفتم الانم یادآوری میکنم کارهای رسانه‌ای فاخر نیازمند منابع مالی غنی هست و این میطلبه که شما عزیزان با توجه و عنایت بیشتر توی این مسئله حضور داشته باشید و وظیفه الهی خودتون رو به نحو احسن انجام بدید تا امکان خدمتگزاری بیشتر برای تیم رسانه‌ای تدبر هم فراهم باشه انشاءالله. قبل از اینکه خداحافظی کنم میخواستم یه سوالم ازتون مطرح کنم و خوشحال میشم که از طریق ارتباط با ادمین کانال‌های حقیر به این سوال پاسخ بدید و اون اینکه بازخورد برنامه ملاقات تو زندگی شما چی بوده؟ یعنی خودتون آیا از این برنامه دستاوردی داشتید یا نه؟ نگاهتون به نماز یا
تو مسائل مختلف زندگیتون تحت تاثیر این برنامه تغییری داشته یا نداشته. اگر از این مسئله ما رو مطلع کنید و گزارش هایی که دارید یا خاطراتی احیانا اگر براتون شکل گرفته در فرایند استفاده از برنامه ملاقات برای ما ارسال کنید، ممنونتون میشم. موفق و مؤید باشید. خدا یار و نگهدارتون باشه.